برادری عزیز و بزرگوار، این جمعیت ما یگان کس مردن نمیخواهیم. اگر کداممون بیمار شیم در حال به یعنی طبیب و دکتر مراجعت میکنیم تا اینکه ما را تبابت کنه. به چه خاطر؟ به خاطر که نمریم، از مردن میترسیم. برای چی میترسیم؟ برای تیار نیستیم، برای سر تا قدم پر از گناه هستیم. این بنده های صالح خدا وقتی این دعوت الهی را میشنیدن به مرگ خود راضی میشدن، برای مردن خود اونها تسلیم میشدن. این لحظه که راضی و تسلیم میشدن، رب العالمین اونها را به کام زبان خود ندا میکرده که یا ایتها النفس المطمئنه ارجعی الی ربک راضیه مرضیه. ای بنده های صالحی که در دنیا در عبادت و بندگی خدا خوشبختانه آرامانه زندگی میکرده، بگرده بیای به نزد پروردگار تا بگرد بیا در صورت حالتی که خدا از تو راضی است، پروردگار از تو راضی است.